بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. برنامه امروز باز در مورد آداب قسم خوردن هست. ما در برنامه گذشته به بعضی از آداب قسم خوردن اشاره کردیم. از دیگر آداب قسم خوردن ابرار قسم هست. یعنی وقتی ما قسم میخوریم به چیزی، اون چیزی که برش قسم میخوریم انجام بدیم. مثلا قسم میخوریم که این کار رو انجام بدم. خب به خدا این کار انجام میدم. خب این ابرارش اینه، یعنی نیکی کردنش اینه که انسان این چیزی که قسم خورده انجام بده. و یا اینکه قسم خورده که کاری رو انجام نده، به خدا این کار انجام نمیدم، خلاص ترکش بکنه یا انجامش نده، مگر اینکه اون چی که بر اون قسم خورده گناه باشد یا قطیعه رحم باشه. مثلا حالا اگر شما قسم خوردید که حالا مشکلی بین شما، بین یکی از خویشان و اقوام پیش اومد و قسم خوردید که فلان کس رو اصلا زیارت نکنی، به دیدن مثلا عمه یا خاله یا عمودی اصلا نرید، قسم یاد کردید، اصلا پا تو خونت نمیذارم، جر و دعوایی بحثی شد، مثلا قسم یاد میگه دیگه من به خدا قسم اصلا پا تو خونت نمیذارم. این قسم را یاد میکنی که قطع رحم بکنی. خب اینجا درستش اینه که شما اون چیزی که قسم خوردید چون قطع رحم است، قطعیه رحم است، انجامش ندی و پایبند به اون قسم نباشی، کفاره قسم بده و انجام بده. یا اینکه بعضیا مثلا میاد قسم میخوره که قسم میخورم که مثلا برم سیگار بکشم مثلا، یا نعوذ بالله برم شراب بخورم. اینجا چون شما دارید بر یک فعل حرام و نادرست دارید قسم میخورید، درست نیست که انجامش بدید. پس اینجا باید اون چیز رو رها بکنید اگر هم شما قسم خورده اید. پس درست نیست که شما انجامش بدید. از دیگر آداب قسم خوردن کفاره دادن، کفاره قسم به خاطر انجام طاعت. مثلا شما قسم خوردید که کار گناهی رو انجام بدید، پس اینجا وظیفه شما اینه که این کار رو انجام ندید و کفاره قسم بدید. کفاره قسم میدید و اون کار رو انجام نمیدید. مثلا قسم خورده که یا قسم یاد میکند که طاعتی رو انجام نده. مثلا قسم خورده که نماز اصلا دیگه نماز نخونه. اینجا قسم تو میشکنی و نماز تو میخونی و کفاره قسم میدی. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که و اینی والله ان شاء الله لا احلف على یمین فارى غیرها خیرا منها الا کفرت عن یمینی و اتیت الذی هو خیر. خب پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که به خدا قسم، اگر خدا بخواد، من هرگز قسم بر چیزی یاد نمی کنم و ببینم که غیر از اون بهتر است، مگر اینکه اون کار رو انجام میدم و کفاره قسمم رو میدم و انجام میدم اون چیزی که برش قسم خوردم.
که بهتر است. و اتیت الذی هو خیر، و انجام میدم اون چیزی که بهتره. مثلا من قسم میخورم که فلان کار انجام ندم، ولی وقتی که میبینم اون چیزی که من بر انجام ندادنش قسم خورده ام اون چیز بهتره، میام انجامش میدم و کفاره میدم. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عبدالرحمن ابن سمره گفتن که فرمودن اذا حلفت على یمین فرأیت غیرها خیرا منها فکفر عن یمینک و ات الذی هو خیر. ای عبدالرحمن، هرگاه قسم یاد کردی بر چیزی که انجامش بدی یا انجامش ندی، فرأیت غیرها خیرا منها، و دیدی که غیرش بهتر از اون چیزی که شما قسم خوردید که انجامش ندید، پس کفاره قسم بده و اون چیزی که بهتره شما انجامش بده. پس این یعنی مد نظر اسلامه و این چیزی است که انسان مسلمان باید انجام بده. و نباید که انسان بگه چون من قسم خوردم هرگز دیگه من اینجا انجام نمیدم. نه، شما ببین اون کاری که قسم خوردی که انجامش بدی یا انجامش ندی کدوم بهتره. اونی که قسم خوردی که انجامش ندی بهتره. مثلا قسم خوردی که نه نماز نمیخونم، این چیز بدیه. که نماز یک امر مسلم هست و شعار انسان مسلمانه و شما قسم میخورید که نه من نماز نمیخونم، درست نیست. کفاره میدید و نمازتو میخونی. پس انسان اینجا دیگه باید تکبر رو کنار بذاره و تکبر نکنه که نه چون من قسم خوردم دیگه هرگز قسمم نمیشکنم. نه، نگاه بکن کدوم بهتره، هر کدوم بهتره همون انجام بده. از دیگر آداب قسم خوردن اینه که اگر انسان به طور فراموشی بیاد به غیر خداوند قسم یاد بکنه، اینجا باید چیکار بکنه؟ باید انسان بگه لا اله الا الله، لا اله الا الله. پس اگر انسان به غیر خدا قسم بخوره، فراموش کردی شما، مثلا انسان فراموش میکنه، یک وقتی مثلا مسئله میشه و قسم به غیر خدا میخورید، به جون خودم، به جون پدرم، به جون مادرم، به جون فرزندم قسم میخوری و فراموش کردی. کفاره این چیه؟ اگر به طور فراموشی باشه اینه که انسان بگه لا اله الا الله، این کفارشه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند من حلف منکم فقال في حلفه واللات والعزى فليقل لا اله الا الله و من قال لصاحبه تعال اقامرك فليتصدق بشيء. میگه هر کدام از شما اگر قسم خورد و در قسمش گفت که به لات و عزا قسم، چون در زمان جاهلیت رسم بوده قسم میخوردن، اگر فراموش کردی یه مرتبه بودی لات و عزا، کفارش اینه که بگی فلیقل لا اله الا الله، بگو لا اله الا الله، هیچ معبودی به حق جز الله وجود نداره. و کسی که به دوستش بگه تعال اقامرک، بیا با تا قمار ببازم، قمار بکنم، فلیتصدق بشه، پس اینجا این انسان بیاد و چیزی صدقه بده. از دیگر آداب قسم خوردن، قسم خوردن بر نیت کسی که قسم میخورد. مثلا یعنی شما قسم بخورید به نیت اون کسی که از شما طلب قسم میخورد، این درست نیست. مثلا اگر یکی بیاد، انسانی بیاد از شما طلب قسم بکند بر کاری، بر چیزی،
درست نیست برای شما که برای او قسم یاد بکنید و قسم بخورید و در نیت چیز دیگری باشه به صورت تعرید یا توریه، بلکه قسم خوردن باید به نیت او باشه، یعنی همون اون چیزی که او نیت داره. مثلا میاد میگه که از شما درخواست قسم میخوره و قسم میکنه، رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید یمینک علی ما یصدقک علیه صاحبک. قسم شما بر اون چیزی که دوست شما تو رو تصدیق میکنه بر اون. مثلا از شما میخواد بر چیزی قسم بخورید، شما در دلت نیت چیز دیگری میکنی، این درست نیست. همون چیزی که او ازت میخواد باید شما نیتش بکنی و قسم بخوری. و به همین خاطر رسول الله صلی الله علیه و آله الیمین علی نیت المستحلف، قسم خوردن باید بر نیت کسی که از شما طلب قسم میکنه باشه. و این علما میگن که درست نیست که انسان در قسم خوردنش توریه یا تعرید یعنی به کار ببندد. مثلا دوستت یا رفیقت یا کسی از شما درخواست میکنه قسم یاد بگی، مثلا میگه که تو قسم بخور که تو این کار رو نکردی. اینجا میاد و قسم میخوره و نیتش اینه که امروز این کار انجام نداده، در حالی که مثلا دیروز انجام داده و این درست نیست. پس باید طبق نیت اون شخص اون چیزی که او از شما میخواد قسم یاد بکنید. از دیگر آداب قسم خوردن کفاره قسم هست. اگر شما قسم یاد کردید و قسم خوردید به کاری بر چیزی و دیدید که بهتر خلاف اون چیزی که شما قسم خوردید، مثلا قسم خوردید که حالا بین شما و پدر و مادرت اتفاقی افتاد یا دلنگرانی به وجود اومد، قسم میخورید که خلاص دیگه الی من بعد دیگه هرگز به پدر و مادرت خوبی نکنی. این درست نیست، این قسم خوردن درست نیست، چون نیکی کردن به پدر و مادر امری است که خداوند از هر انسان مسلمان خواسته. و بالوالدین احسانا، به پدر و مادر باید نیکی بکنید، این امر الهی است و قسم شما نباید باعث قطع این احسان و نیکی بشه. اینجا شما کفاره قسم میدید و به پدر و مادرت نیکی میکنی. حالا کفاره قسم چیه؟ یا اینکه 10 مسکین رو غذا میدید، یا 10 مسکین رو غذا میدید، اون غذایی که خودت میخوری و خانوادت، یا اینکه یک برده را آزاد میکنی، یا اینکه 3 روز روزه میگیری. اگر قدرت غذا دادن و آزاد کردن برده رو نداری. خداوند در قرآن کریم میفرمایند که لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. خب اینجا خداوند میفرمایند که لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم. لغو ایمان یا قسمهای لغو انسان مؤاخذه نمیشه. قسمهای لغو مثل چیزهایی که امروزه دیگه زیاد رسم افتاده. مثلا یکی شما میبری مثلا خونه کسی یا کسی دعوتت میکنه، مثلا میگه بفرما نه والا سیرم خوردم، اینها قسمهای لغوه.
شما نخوردید یا سیرم نیستید، ولی مثلا این رسم افتاده، نه به خدا سیرم، نه خوردم، به خدا خوردم، اصرار میکنن ولی روی شرم یا چیزی پشت رو درواسی گیر کردی، نه خوردم نیست و قسم میخوری اینا، این قسم های لغو بهش میگن و این مؤاخذه نمیشه انسان. ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، چه قسم های انسان مؤاخذه میشه؟ قسم هایی که انسان در اون تأکید داره، عقدتم الایمان، بر اون پافشاری میکنید و قسم رو یاد کردید. فکفارته، کفاره این گونه قسم ها چیه؟ اطعام 10 مساکین، خوراک دادن 10 مسکین هست. من اوسط ما تطعمون اهلیکم، از وسط ترین خوراکی که به فرزندانت و خانوادت میدی. او کسوتهم، یا اینکه پوشاک به اونها میدید، 10 مسکین رو پوشاک و لباس میدید. او تحریر رقبه، یا آزاد کردن یک برده مسلمان. اینجا این سه چیز انسان مخیره، یا اینکه 10 مسکین رو غذا میدی، یا 10 نفر از مساکین رو لباس میدی، یا برده ای رو آزاد میکنی. حالا فمن لم یجد، حالا هر کسی دیگه نتونست و نیافت، نمیتونست که غذا بده، نمیتونست که پوشاک بده و نمیتونست که برده آزاد بکنه، اینجا دیگه میاد چی؟ فصیام 3 ایام، 3 روز روزه میگیره. امروزه ظاهر هست و بین مردم رسم افتاده، مثلا میگه که خب من قسم خوردم و کفاره قسم میگم 3 روز روزه میگیرم. نه، درست نیست. شمایی که میتونید 10 نفر رو مسکین غذا بدید، باید حتما غذا بدید، یا غذاشون میدید یا پوشاک بهشون میدید. برده که دیگه امروزا دیگه نیست برده، پس چی؟ یا 10 مسکین رو غذا میدید یا لباس بهشون میدید. اگر توانایی نداشتید، فقیر هستید، پولش نداشتید، 3 روز روزه میگیرید. ذالک کفاره ایمانکم اذا حلفتم، این کفاره قسم های شماست وقتی که قسم یاد میکنید. واحفظوا ایمانکم، پس قسم های خودتون رو حفظ بکنید. کذالک یبین الله لکم آیاتی لعلکم، این گونه از خداوند آیاتش رو برای شما بیان میکنه تا اینکه شما شکرگزار نعمت الهی باشید. پس به شکرانه این نعمت سعی کنیم قسم های خود رو حفظ بکنیم و برای هر کاری هی قسم یاد نکنیم. انشالله که خداوند همه ما توفیق بده که بندگانی باشیم که به دستورات دین اهمیت بدیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما از به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.